اومدیم PCR تست بدیم ببین چجوری بدترین قسمتش این بود. اشکی آره هریو عجیب غریب بود. این که اول از همه وسایلی که مال آزمایشه نداشت اونجا. زنگ زده به یه نفر با موتور براش آورده از جای، حالا معلوم نیست از کجا رفته تو خیابون ازش گرفته اومده. بعد از ما تست گرفت. بعد از اینکه تست گرفت پیروز گفته اون نفری 1000، الان گفت نفری 1500 واتساپ باش حرف زده بود. و خلاصه بهش گفتیم که ما گفتی 1000 الان چی شد 1500 شد. بعد دیگه آخرش گفت خب باشه دوتاییدون با هم 2400 بدیم و ما 400 نداشتیم چون پول به همون اندازه آورده بودیم. یارو قرار شد بعد فردا بیاد خونمون هم جواب تست رو بیاره و هم پول رو بگیره. آهنگ میزنن اینجا. دیگه باید خداحافظی کنیم با برنداون. 3 ماه در برنداون بودیم و دیگه وقت رفتنه. رفتن همیشه سخته اما این بار سخت‌تر از همیشه. خب میمونا اینجا داره. خیلی لحظه گوش نگیر از ما. آره خداحافظ. راته داریم میریم فرودگاه دهلی و از اونجا بریم به سمت کاتماندو. چه حسی داری؟ الان که استرس سفر دارم همش به این فکر میکنم که چقدر سخت رفتن از این شهر. 3 ماه اینجا موندیم مثل خون خودم شد و دوست پیدا کردیم. خواست خیلی سخت رفتن از اینجا. تکم گیری کردیم اما شد بار برگردیم. معلوم نیست اینجا کنم از این نظر اگه نمیخواه نگاه کنی خب شوق حقوقه بوخ میزنم ماشینه. اما اگه آگاهیتون رو انرژی روحانی تمرکز کنید مثل بهشت اومد. حتی از بهشت هم بهتره. هرچی هم نیاز دارین داره این شهر فقط باید آگاهیتون درست بشه. و من فکرم هیچ جا دنیا مثل جای سخونه نداشتم. نمیم چی میشه اصلا ما نمیم برسی ما کجا میریم چی کار میکنیم چی مشخص نیست. همین چیزم آینده و با تصمیم خودم میتونیم بسازیم. دقیقا اومدیم پمپ گاز بزنه. گازم اینجا 82 روپیه.
تقریبا $1 رو چند 2 سنت 5 سنت اینقدر میشه. زیاد نیست. زیاده؟ آره خب پشت سرم هم ببین چقدر قشنگه. مسیر اینقدر سر سبز اینقدر قشنگه چون نه فصل بارونه، همه چیز حسابی زمین آب خورده، آلف در اومده، خیلی قشنگه. الان 1.5 ساعت تو راهیم، از ورینداون دور شدیم و انرژیش خیلی عوض شده. انرژی که تو ورینداون داشت جا دیگه نداره. اونجا خیلی خاص بود، اینجا مثل همون جای دنیا میمونه، انرژیش همینه. اما تو ورینداون قشنگ انرژی دنیا روحانی بود. خیلی جالبه. Yamuna Puline Kadambakana Kihirenu Sakiraja Yamuna Puline Kadambakana Kihirenu Sakiraja Shyamavam Jetare Mane Manchapare Korilila Rasaraja Shyamavam Jetare Mane Manchapare Korilila Rasaraja Krishna Kele Sudha Prarasvana Ashtadalo Pare Krishna Kele Sudha Prashravana Ashtadalo Pare Ashtadalo Pare Shri Radha Shri Hare Ashtasaki Parijana صافه نگاه کن، صافه این که بیارد فرودگاه خیلی خوبه. شد زود اومدیم، همون 4 ساعت قبل از پرواز داریم بریم داخل فرودگاهشن 1 ساعت طول میکشه. کوله باشتی همونه با تناب بستیم که کاورش در نیاد، چون میشد چسبش کنیم، میشد تلفن بزنیم روش، اما خب فایده نداره که یه بار بیشتر نمیشه ازش استفاده کرد. اما تنابا همیشه میشه. زود رسیدیم، اینجا بشین غذا بخوریم، گشنه. 12 وقت نهار. ما برای سفر در هند ویزای الکترونیکی 1 ساله گرفت به قیمت نفری $40. اما طبق قوانین هر 3 ماه باید از کشور خارج بشیم و دوباره وارد شیم. و زمانی که در ترکیه بودیم در فرودگاه مجبورمون کردن که بلیت برگشت بخریم و ما هم بلیت نپال خریدیم. چه خوب پولی پشتی گذاشتیم باید. اصلا فکر کنم 1 دقیقه الان پوشیدی پول پشتی. اینا رو نمیشیم ببریم تو هواپیما. آخه نارگیل دیگه چرا؟ اینجوریه که نارگیل نمیشه وارد هواپیما، حتی نمیتونی تو چمدون بذاری، در هیچ صورتی تکون نمیشه. چمدون که شاید بشه، اما داخل هواپیما نمیشه. حتی ادویه نمیشه برد. اینجایی که چک میکردن که ما چی میخوایم ببریم توی هواپیما به اون گیر دادن. چرا؟ چون که ما قاشق و چنگالا کارت داشتیم و یادمون نبود که کارت خب نمیشه ببری توی هواپیما. کارتش اصلا نمیبره. کارتش اصلا نمیبره. آره، اما خب یه کارت خیلی ساده هم بود که تاشو بود. خلاصه از اون گرفتن دیگه. کارت نداره. آره بریم بخریم. آره درست داریم.
امیدی چه جالبه چیز؟ که چم کل پشتی بزرگ حتی یه بار چک نکردم توش چیه. آره یه بار توی دستگاه نداشتم که ببینم تو کل پشتی چیه. آره این فرودگاه دلی یه جوریه که باید کسی که پرواز داره میتونه بیاد داخل. یعنی قبل اینکه بیایم تو از ما قشنگ بلیطمون رو چک کردم با ما بلیط داریم یا نه بعد گذاشتم بریم تو. بعد یه بار داستانش اینه که روسا سنفرت با فامیلشون داشت میرفت جایی از این فرودگاه و این میخواستن بیرن پیششون کمکشون کنم. بعد چی کردن؟ بلیط تقلبی درست کردن. یه پسره بود بلیط تقلبی درست کرده رفت داخل فرودگاه. بعد مامانش داشت میرفت جای دیگه. بعد این مامانش رفت اون میخواست برگرده شهر. این فرودگاه یه جوری ساختن که ساختمون رفتن جداست از همه جا. وقتی تو اومدی تو نمیتونی بری بیرون حتما سر هواپیماشو بری جای. بعد اون خلاصه داشت میرفت داشت بر میگشت. بعد یه جا پلیس بهش گیر میگه چیکار میکنه اینجا مگه نمیخواستی بری پرواز چطور شده. بعد اون تو کنم بهش واقعیت میگه که آره مامانم اینجا رفت و من مثلا هواپیما نداشتم. بعد میگه خب باشه توی اومدی این بلیط نشون میده. همش هم فکر همش تمومش چیز خاصی نیست کار خاصی نکرده. بعد اونا به پلیس زنگ زدن. پلیس بعد میبرش این چیز اسکال پلیس اونجا باش حرف میزنن. بعد پلیس هم خیلی خشن بود و چی میشه خودش دستم از چند سال تو زندان میخوده. آره عجب با پلیس هم نمید شوخی کرد واقعا چه داستانی این کیه؟ سوریا داره خورشید سرد تو چادر داریم. چادر از کجا؟ تو چمدونه 2 ساعت وقت داریم بشینیم کم کار کنیم. باید عکس ادیت کنم. تو میخوای چی کار کنیم؟ تو این 2 ساعت تو کتاب بخونم. چه کتابی؟ اینقدر تو فرودگاه سرده که مجبور شدم چادر بپوشم. شده پشمی خیلی سرده اینجا. مردم در سر هواپیما شم بریم نیپال از هند میریم بیرون راحت میشه. نه اصلا احساس نکن که از هند دارم میرم بیرون نمیدونم چرا. نیپال هم شبیه اینجاست فکر کنم نه؟ باید شبیه اینجا باشه اما خب کسی تو برمیگردیم دوباره میریم نمیگم کجا جای جدید میریم. هواپیما کم داره اینجا. هواپیما ما که اومده خیلی وقت اومده. خیلی پاچ هست چه حسی داره؟ سنده باید چی؟ زرم نداره حسی داری؟ اصلا نمیدونم پاچیه من خیلی زیاد دیدیم خوندیم در موردش اما حسی بهش ندارم. حسی که به هند داشتم این نیپال ندارم. آلچه هیمالایی دارم اینجا. آره فقط از کوهاش خوشم بود. اما این رست که نمیتونی نه ایورست نه. من بیش از تو جه هواپیما از دست میدادیم. چقدر هواپیماش بزرگه. دور ردیف اینجا صندلی داره 4 تا وسط و 2 تا اون طرف. ما هم نشست کنار پنجره همون چیزی که ما می‌خواستیم. ماها دو تایی آره ما برم تو دشت کنار دستشویه. اینقدر سرد هم تو هواپیما فرود خوب شد اینو داریم اگر یخ بذاریم اینجا. استاسیون داخل کنم فعلا. تلفنش سیدی
یه مونک خیلی پیر اونجا نشسته بود اول هواپیما. همین که وارد شدیم خب بقیه مردم همه خیلی سر و صدا می‌کردن، جنب و جوش داشتن، اما اون مونک نشسته بود و چشمش بسته بود و یه جوری با یه حالت مدیتیشن اینقدر آرامش داشت که ما بهش نگاه کردیم و حس عجیبی گرفتیم، حتی ما هم آرامش گرفتیم. و الان بیشتر دلم میخواد که برم معبدشون، برم پیششون ببینم چه کار میکنم، فلسفه‌شون دقیقاً چیه. تو نیپال 27 میلیون نفر جمعیت داره و جالبه این که 123 تا زبان اونجا حرف میزنن. فکرش نمی‌کردم تو نیپال 123 تا زبان داره. منم فکر نمی‌کردم. مردم هندویی یا بودایی هم. کاتماندوه؟ کاتماندو ولی و ترافیک کاتماندو این قشنگه، خیلی قشنگه. آره خیلی قشنگه. الان که از ورینداوان دور شدیم تازه فهمیدیم که چقدر زندگی در اونجا از نظر مادی سخت بود. روز یک بار با دست لباس می شستیم. هر وقت بیرون می رفتیم مواظب بودیم که میمونا به ما حمله نکنن یا چیزی از ما ندزدن. هوا خیلی گرم و شرجی بود و ما کولر نداشتیم و فقط با پنکه سقفی سرم کردیم و خیلی مشکلات دیگه. اما اونجا که بودیم هیچ کدوم از اینا رو متوجه نشدیم و برعکس خیلی هم خوشحال بودیم و حالا میفهمیم چرا. چون اونجا از سطح بدن فراتر رفته بودیم. رنجا مربوط به بدنن اما روح هیچ وقت رنج نمیبره. روح در شادی ابدیه و اونجا ما غرق در این شادی بودیم. هنوز آگاهیمون در ورینداوان مانده. نمیتونیم خودمون رو از اونجا بیرون ببریم. تعمی رو تجربه کردیم که نمیخوایم از دستش بدیم. یک مزه بالاتر. تا مزه بالاتر رو تجربه نکنیم نمیتونیم از مزه پایین خودمون رو جدا کنیم. مثال سادهش اینه که وقتی ما یک کفش خوب میپوشیم دیگه نمیتونیم با کفش بد راه بریم، چون لذتی که راه رفتن با کفش خوب داره کفش بد نداره. ساعتها اگه با کفش خوب راه بریم پاهمون خسته نمیشه، اما با کفش بد شاید بعد چند دقیقه پایمون تاول بزنه. The local time is 35:06 p.m. and outside temperature is 24 degrees. رسیدیم. یک ساعت و نیم طول میشه. چقدر سرد. خیلی سرد، یخ زدن. در سرده. اینجا خیلی فرق کنه با هم. ببین چطوریه. آره سر ویزا باید بگیرم، ویزا نداریم که. آره. خوش میگذره نپال. آره کی میرسیم به گرما، یخ زدن. بعد که برگشتیم هیئت. الان برای گرما تنگ شد به سرعت. ما ویزا آن ارایوله. ویزا 2 هفته‌ای گرفتیم که $30. بنابراین $60 بدیم بهشون. ویزا رو گرفتیم و کنترل گذرنامه هم رد شدیم و آره
مادی یا چه خودم برای جمله بوده پول نپال هر چی آره خوش اومدی به نپال. چه سیم کارت میفروشن؟ نمیخوای سیم کارت بخریم؟ 2 هفته نیاز نمیدونم. خب بپرسیم چند رفتیم جد تو فور از سیم کارت خریدیم دیگه شاید تو شهر ارزون تره اما ما تو هند بیچاره شدیم تو فرودگاه سیم کارت نخریدیم بعد که می‌خواستیم سیم کارت بخریم نمیدادم گفتم باید پاسپورت هندی حتما داشته باشیم بیچاره شدیم الان گفتیم بخریم سیم کارت خریدیم 505 اورو پیره یعنی چند میشه اصلا نمیدونم ارزششون گفت $5 خودش. 16 یار برای یه هفته داره بعد این میتونی شارژ کنی و خوبش به اینکه سیم کارتش تو عوضی نمیسوزه مثل تو هند سیم کارت میسوزه پس یه مدل همون چند چیزه نیست Again, you lost it. Thank you. Let's go. You want me to like take this one? What is your name? Sonam. Sonam. It's me, Sonam. Yeah. How long have you been waiting? I think it's almost like 1 hour. 1 hour 30 minutes. Sorry. It's okay. It's okay. No problem. Nepal airport is always like this. You guys are from Iran, Russia. India? No. Thank you. मेरो हाम्रै घरमा के तपाईँकै अपार्टमेन्ट हो एक्ज्याक्टली What's the difference? Namaskar is more respected and then Namaste is like a formal. Yes. Just you can say to everyone, even Namaste, it just indicates Namaskar is like if it is like older than you, Yes. you can say like Namaskar. So that is much more like respectful words. Like for goodbye? Sorry, goodbye. Yes. It's the same thing. Like there is no like Nepali words that you can say. It's bye. And you also said Dhanyavad? Dhanyavad is like thank you. Yes. You learn so many. I mean, so much word. Only two. Good preparation. Yes. This is the photo of you. Yeah. Even like people are going back to their home from the airport and everything. It's much more crowded. This is the only like city that is developed. Like we are not from Kathmandu and we just came from like we are from the far west of Nepal, which is like bordered with the Tibet. So we are also like more like a Tibetan Yes. culture influence. So we are from the mountain. And we came here for the job opportunities, educations and everything to the city Kathmandu. So that's why so in Kathmandu you have like so many people. Yes. Do you like it here? Yeah. Do you like it means like I don't like it, but honestly for the like so job and for the everything, so you have to come here. If you stay in like so village, you will be happy. You have a like good thing. One of my grandma used to sing a song. She inside our home. Traditional singing. One of my brother is trying how they did it, like he's learning it, you know. Now the people are again going back to the same thing because why I am saying is like I saw so many like not only the foreigner, like those people who are getting so much like anxiety, depression, this all the thing, and they really wanted to go back to the Vipassana and then wanted to go back to do the meditation. You don't have to go there, like do the meditations, because when you come back from the city's life, right, started like some like if you go to the nature like a mountain or anything, right, like a very remote areas, then so we have 6 organs, right, eyes, nose, and then the mouth. These all the tests has been like so because we are already like tested with like modern things. Your like here has got like so many loud music which is in the club and then restaurant, and then because of
pizza, burger, these are the things. The taste is also like not natural. Yes. And the eyes, because so many buildings, so many cars, right? The eyes also same, not like, you know, not in the meditative form. The nose, the smells always, you know, like the gas smell or something like that. When you go back to the nature, I mean the remote areas, the first what you can hear is the sounds of jungle, the birds and the rivers, right? Yes. Your eyes is getting better, meditative form, and Yeah. your eyes can see the mountains, the greenery things, and so many like local things. And the Yes. smells also, like the cow dung seed, you know, like all the things you started smell it. Your nose is also getting meditative. Yes. So everything's. Then after that, then you have a yoga also same. You are like walking, because you won't get any of these other like luxurious things. Then of course, like these are the real meditations that I can say, you know, meditation and yoga. Purifications of your whole body, where we came from before, like human beings, we have the same life, right? Yes. Before, like our grandparents, they have like a same thing. Now, so everything got changed. People are, these are developing things. People are making, you know, so many, getting jealous, like what to say. I can say that it's so much like well established, I mean developed. The people's, I mean, they have everything, free education, free health, good, like, you know, everything. But still I don't think they are very happy. They are much more inside, you know, like work. Third law of motions, Newton. Okay. Yes. It's like every action have equal Yes. and opposite Yes, yes. direction. So what you do, you get the Yes. same thing back, you know, like so. Exactly. That's why that's called the karma. Yes. But it's spiritually, but another one is like scientifically. It's more or less similar. Mhm. So if you compare with it, like so. And one good thing is, like, what you have to see is, if you see the world with your positive eyes, you will love the world. Yes. If your tongue is positive, the people will love you, right? That's like my way of like two slogans that I have. And another one is, do your best, don't worry about the rest. Because if you are giving like 100%, still not okay, why you have to worry, right? Yes. So do your best, don't worry about the rest. So. Welcome to the older residence. We stay down here, okay? So when anything happen, you can come like a family. Okay? Okay. It's like, it's not everything is perfect. So you have to take care. This is the dining and kitchen. So you have like this is like a hot water. Yes. This is the rice